بسم الله الرحمن الرحیم. به نام الله بخشاینده و مهربان. یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین علی صراط مستقیم. یا سین، سوگند به قرآن حکمت آمیز که تو از پیامبران هستی بر راه راست. تنزیل العزیز الرحیم. قرآن از جانب آن غالب مهربان نازل شده. لتنذر قوما ما انذر آباؤهم فهم غافلون. تا مردم را بیم دهی که پدرانشان بیم داده نشدند و در بیخبری بودند. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. عذاب الله برای بیشترینشان واجب شده است و ایمان نمی آورند. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. و ما بر گردنهایشان تا منحها طوقها یعنی زنجیرها نهادیم چنان که سرهایشان به بالاست و پایین آورده نتوانند. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. در برابرشان دیواره کشیدیم و در پشت سرشان دیواره و بر چشمانشان نیز پرده افکندیم تا نتوانند دید. و سواء علیهم اانذرتهم ام لم تنذرهم لا یؤمنون. فرقشان نکنند چی آنها را بیترسانی و چی نترسانی ایمان نمی آورند. انما تنذر من اتبع الذکر و خشی الرحمن بالغیب فبشره بمغفرة و اجر کریم. تنها تو کسی را می ترسانی که به قرآن پیروی کند و از الله رحمان در نهان بیترسد. چون این کس را به بخشایش و مزد نیک خوش خبر بده. اینا نحن نحیی الموتى و نکتب ما قدموا و آثارهم و كل شیء احصیناه فی امام مبین. ما مردگان را زنده می کنیم و هر کاری را که پیش از این کرده اند و هر اثر را که پدید آورده اند می نویسیم و هر چیز را در کتاب مبین شمار کرده ایم. واضرب لهم مثلا اصحاب القرية اذ جاءها المرسلون. داستانی مردم آن دیه را بر آنها بیاور آنگاه که رسولان به آنجا آمدند. اذ ارسلنا الیهم اثنین فکذبوهما فعززنا بثالث فقالوا انا الیکم مرسلون. نخست دو تن را به نزدشان فرستادیم و دروغ برآوردند. پس
با سیومین قوتشان دادیم و گفتند ما به سوی شما فرستاده شده ایم. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. گفتند شما انسانهای مانند ما هستید و الله رحمان هیچ چیز نفرستاده است و شما دروغ میگویید. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. گفتند پروردگار ما میداند که ما به سوی شما فرستاده شده ایم و بر عهده ما غیر پیام رسانیدن آشکارا هیچ چیزی دیگر نیست. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. گفتند و ما شما را به فال بد گرفته ایم، اگر بس نکنید سنگسارتان خواهیم کرد و شما را از ما شکنجه سخت خواهد رسید. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. گفتند فال بدی شما با خود شماست، آیا اگر پندتان دهند چنین میگویید؟ نه، مردم از حد گذشته هستید. وجاء من اقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين. مرد از دوردست شهر دوان آمد و گفت ای قوم من به این رسولان پیروی کنید. اتبعوا من لا يسألكم اجرا وهم مهتدون. با کسانی که از شما هیچ مزد نمی طلبند و خود مردم هدایت یافتند پیروی کنید. وما لی لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. چرا الله را که مرا آفریده است و به نزد او بازگردانیده می شود نپرستم؟ أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. آیا غیر او خدای را اختیار کنم که اگر الله رحمان بخواهد به من زیان برساند، شفاعتشان مرا هیچ سود نکند و مرا خلاصی نبخشند؟ اینی اذا لفی ضلال مبین. و در این حالت من در گمراهی آشکار باشم. اینی آمنت بربکم فاسمعون قیل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. من به پروردگارتان ایمان آوردم، سخن مرا بشنوید. گفته شد به بهشت درآی. گفت ای کاش قوم من میدانستند که پروردگار من مرا ببخشاید و در گروه گرامی شدگان درآورد. وما انزلنا على قومه من
بعده من جند من السماء وما كنا منزلين. و از آن پس بر سر قوم او هیچ لشکری از آسمان فرو نفرستادیم و ما فرو فرستنده نبودیم. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. یک بانگ سخت بود که ناگاه همه بر جای سرد شدند. يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. ای دریغ بر این بندگان، هیچ پیامبری بر آنها فرستاده نشد که مسخره‌اش نکرده باشند. ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون. آیا ندیدند که چی مردمی را پیش از آنها هلاک کرده ایم که دیگر به نزدشان باز نمیگردند؟ وَإِن كُلٌّ لَّمَّا جَمِيعٌ لَّدَيْنَا مُحْضَرُونَ. و کسی نماند که نزد ما حاضرش نآرند. وَآيَةٌ لَّهُمُ الْأَرْضُ الْمَيْتَةُ أَحْيَيْنَاهَا وَأَخْرَجْنَا مِنْهَا حَبًّا فَمِنْهُ يَأْكُلُونَ. نشانه عبرت است بر آنها زمین مرده که زنده اش ساختیم و از آن دانه که از آن میخورند بیرون آوردیم. وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون. و در آن باغ‌های از درختان خرما و تاک‌ها پدید آوردیم و چشمه‌های روان ساختیم. لِيَأْكُلُوا مِن ثَمَرِهِ وَمَا عَمِلَتْهُ أَيْدِيهِمْ أَفَلَا يَشْكُرُونَ. تا از میوه‌های آن و دست و رنج خود بخورند، چرا شکر نمیگویند؟ سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون. پاک است آن اللهی که همه جفتها را بیافرید، چی از آنچه زمین می رایاند و چی از خودشان و چی آن چیزهایی که نمیشناسند. و آیت لهم اللیل نسلخ منه النهار فاذا هم مظلمون. شب نیز برایشان عبرت دیگر است که روز را از آن بر میکشیم و همه در تاریکی فرو می روند. و الشمس تجری لمستقر لها ذلك تقدیر العزیز العلیم. و آفتاب به سوی قرارگاه خود روان است. این فرمان الله پیروزمند و داناست. والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم. و برای ماه منزل‌های اندازه کردیم تا مانند شاخه خشک خرما باریک شود. لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون. آفتاب را سزاوارتر نیست که به ماه رسد و شب را سزاوار نیست که بر روز پیشی گیرد و همه در فلک شناورند. و آیت لهم أنا حملنا ذریتهم فی الفلک المشحون. عبرت دیگر برای آنها که
پدرانشان را در آن کشتی پر کرده شده سوار کردیم. وخلقنا لهم من مثله ما يركبون و برایشان مانند کشتی چیزی آفریدیم که بر آن سوار شوند. وَإِن نَّشَأْ نُغْرِقْهُمْ فَلَا صَرِيخَ لَهُمْ وَلَا هُمْ يُنقَذُونَ و اگر بخواهیم همه را غرق می سازیم و آنها را هیچ فریادرس نباشد و خلاصی نیابند. إِلَّا رَحْمَةً مِنَّا وَمَتَاعًا إِلَى حِينٍ غیر رحمت ما و برخورداری تا هنگام مرگ. وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اتَّقُوا مَا بَيْنَ أَيْدِيكُمْ وَمَا خَلْفَكُمْ لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ و آنگاه که به آنها گفته شود که از آنچه در پیش روی دارید یا پشت سر می گذارید بترسید، شاید بر شما رحمت آرند، شاید روی بگردانند. وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين و کدام آیات از آیات پروردگارشان بر آنها نازل شود البته از آن روی گردانند. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ أَنفِقُوا مِمَّا رَزَقَكُمُ اللَّهُ قَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِلَّذِينَ آمَنُوا أَنُطْعِمُ مَنْ لَوْ يَشَاءُ اللَّهُ أَطْعَمَهُ إِنْ أَنْتُمْ إِلَّا فِي ضَلَالٍ مُبِينٍ و چون گفته شود که از آنچه الله روزیتان کرده است صدقه کنید، کافران به مؤمنان گویند آیا کسانی را طعام دهیم که اگر الله میخواست خود آنها را طعام میداد؟ شما در گمراهی آشکار هستید. و یقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقین و میگویند اگر راست میگویید این وعده کی خواهد بود؟ ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون اینها انتظار یک بانگ سخت را میبرند تا به آن هنگام که سرگرم خصومت هستند فرا گیردشان. فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون آنچنان که توانی وصیت نداشته باشند و نتوانند نزد کسان خود باز کردند. و نفخ فی الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون و در صور دمیده شود و آنان از قبرها بیرون آیند و شتابان به سوی پروردگارشان روند. قالوا یا ویلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون میگویند وای بر ما، چه کسی ما را از خوابگاه‌هایمان برخیزاند. این همان وعده الله رحمان است و پیامبران راست گفته بودند. این كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فقط یک بانگ سخت خواهد بود
که همه نزد ما حاضر می آیند. فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون. آن روز به کس ستم نمی شود و جز مانند کاری که کرده اید مکافات نمی بینید. إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون. بهشتیان آن روز به شادمانی مشغول باشند. هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون. آنها و همسرانشان در سایه ها بر تخت ها تکیه زده اند. لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون. در آنجا هر میوه و هر چیزی دیگر که بخواهند فراهم است. سلام قولا من رب رحیم. و سلامی که سخن پروردگار مهربان است. وامتازوا اليوم أيها المجرمون. ای گناهکاران امروز جدا شوید از مؤمنان. ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم. ای فرزندان آدم آیا با شما پیمان نبستم که شیطان را نپرستید زیرا دشمنی آشکار شماست و مرا بپرستید که راه راست این است. ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون. بسیاری از شما را گمراه کرد مگر به عقل در نمی یافتید. هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون. این است آن جهنمی که به شما وعده داده شده بود. به جزای کفرتان اینک در آن داخل شوید. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. امروز بر دهانهایشان مهر می نهم و دستهایشان با ما سخن خواهند گفت و پاهایشان شاهدی خواهند داد که چی می کرده اند. ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنا يبصرون. اگر بخواهیم چشمانشان را محو میکنیم پس شتابان آهنگ راه کنند اما کجا را توانند دید. ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون. و اگر بخواهیم آنها را بر جایشان تغییر کنیم که نتوانی آن داشته باشند که به پیش قدم بردارند و نه باز پس کردند. و من نعمره ننکسه فی الخلق افلا یعقلون. هر کی را عمری دراز دهیم در آفرینش دیگرگونش کنیم چرا عقل نمی کنند. و ما علمناه الشعر و ما ینبغی له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين.
به او شعر نیاموختیم و شعر لایق آن نیست. آنچی به او آموختیم پند و قرآن روشنگر است. لینذر من کان حیا و یحق القول علی الکافرین، تا مؤمنان را بیم دهد و سخن حق بر عذاب کافران واجب شود. اولم یروا انا خلقنا لهم مما عملت ایدینا انعاما فهم لها مالکون. آیا ندیدند که به ید یعنی دست قدرت خود بر آنها چارپایان را آفریدیم و اکنون مالکشان هستند؟ و ذللناها لهم فمنها رکوبهم و منها یأکلون. و آنها را رامشان کردیم، بر بعض سوار می شوند و از گوشت بعض می خورند. ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون. و آنها را در آنجا فایده هاست و آشامیدنی ها. چرا شکر نمی گویند و به جای الله خدایان اختیار کردند و آن امید که یاریشان کنند. لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون. آنها را قدرت آن نیست که به یاریشان برخیزند، ولی اینها یعنی کافران مانند لشکر به خدمت آنها آماده‌اند. فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون. سخنشان تو را اندوهگین نسازد. ما می‌دانیم هرچی را پنهان می‌دارند یا آشکار می‌سازند. اولم یر الانسان انا خلقناه من نطفة فاذا هو خصیم مبین. آیا آدمی که اکنون خصم آشکار است نمی‌داند که او را از نطفه آفریده ایم؟ وضرب لنا مثلا ونسی خلقه قال من یحیی العظام وهی رمیم. در حالی که آفرینش خود را از یاد برده است برای ما مثال می آورد که چی کسی این استخوان‌های پوسیده را زنده می‌کند؟ قل یحییها الذی انشأها اول مره وهو بكل خلق علیم. بگو کسی آنها را زنده می‌کند که اولین بار آفریده است و او و هر آفرینش داناست. الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون. آن الله که از درخت سبز برایتان آتش پدید آورد و شما از آن آتش می افروزید. اولیس الذی خلق السماوات والارض بقادر علی ان یخلق مثلهم بلی وهو الخلاق العلیم. آیا کسی که آسمان ها و زمین را آفریده است نمی تواند مانندشان را بیافریند؟ آره می تواند که او آفریننده داناست. انما امره اذا اراد شیئا ان یقول له کن فیکون. چون بخواهد چیزی را بیافریند
فرمانش این است که می گوید موجود شو، پس موجود می شود. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. پاک است آن الله که ملکوتی یعنی قدرتی هر چیز به دست اوست و همه به سوی او بازگردانیده می شود. پایان سوره یاسین از 83 آیت عبارت است.